درود به همه بچهای سروش اسکول. من اومدم با یه ویدیو پولساز دیگه به قسمت سوم آموزش ترید ارزهای دیجیتال. خوش اومدید. تو این قسمت یاد میگیرید که چطور یک سیگنال رو بخونید و به صورت کاملا حرفه‌ای و اصولی با یکی از سیگنال‌های ما در فیوچرز بتونید معامله باز کنید. هم فیوچرز رو براتون مثال میزنم و هم اسپات رو، ولی هدفمون بیشتر فیوچرزه چون اسپات خیلی ساده است و مشخصه. و چطوری بتونید یک سیگنال و یک پوزیشن رو مدیریت کنید در فیوچرز. پس این قسمت رو حتما با دقت ببینید، سعی کنید چند بار ببینیدش و یادتون نره با لایک، اشتراک گذاری و کامنت ما رو حمایت کنید، چون این ویدیوها کاملا رایگان ساخته میشه و تنها هزینه‌ای که بابتش بپردازید همین حمایت هاست. بریم با هم قسمت سوم رو ببینیم. خب بچه‌ها، به قسمت سوم آموزش ترید از مبتدی تا پیشرفته خوش اومدید. تو قسمت یک یاد گرفتیم که اکانت بسازیم تو کوکوین و با پلتفرم اسپاتش آشنا بشیم. تو قسمت دو با پلتفرم فیوچرز آشنا شدیم و توی فیوچرز معامله کردیم. تو این قسمت که خیلی قسمت مهمیه و تقریبا از اون فاز مبتدی یه ذره در میاد، میخوام بهتون یاد بدم که چطور وارد یک معامله بشید. یه سیگنالی که تو کانال وی آی پی ما مثلا میبینید رو بتونید درست بخونید، با توجه به اطلاعات سیگنال وارد یک معامله یا پوزیشن بشید و پوزیشن رو مدیریت کنید، یعنی پوزیشن منیجمنت بتونید انجام بدید که خیلی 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 مهمه. پس لطفاً تا پایان این ویدیو با من باشید و برای حمایت از ما یادتون نره لایکاشو بتره کنید. خب بریم سراغ یک سیگنالی که تو کانال وی آی پی مثلا ما دادیم. سیگنال ماتیک بوده، 25 جولای ساعت 5 صبح این سیگنال رو دادیم. سیگنال به این صورت عکس داره، چارت رو قشنگ روی عکس در واقع میندازیم و عکسش رو میفرستیم، پوزیشن رو ست میکنیم، ستاپ رو که جنبه آموزشی هم داشته باشه و یه سری اطلاعات داره دیگه. از بالا شما اولین چیزی که باید ببینید تاریخ و ساعت سیگناله. یعنی ممکنه یه سیگنال مال دیروز بوده باشه و امروز بیای ببینی هنوز تو نقطه وروده و اشتباها ورود کنی، ولی ممکنه دیروز رفته باشه، تارگت زده باشه و الان برگشته باشه و در حال ریزش باشه مثلا، یا داره میره استاپو بزنه، یعنی تارگتاشو زده، سودشو داده، الان داره اصلاح میخوره و نزدیک دوباره نقطه وروده، ولی تو فکر می‌کنی الان نقطه وروده. پس لطفاً ساعت سیگنال رو و تاریخش رو دقت کن. خب سیگنال چند تا اینتریزون داره. اینتریزون 1 و 2 رو ما اینجا برای سیگنال ماتیک دادیم، از نوع شورت یعنی سل، فروشه یعنی با ریزش ما سود میکنیم و 5 تا 10x کراسه. حالا اگر که تو کوکوین شما ایزولیت در واقع معامله میکنید هم مشکلی نداره، ولی این پایین به مارجین سیگنال دقت کنید. فقط و فقط 5% از بالانستون رو وارد هر پوزیشن کنید و این استاپ لاس هم که حالا میریم قبلا توضیح دادم تو جلسه قبلی، دوباره میریم با هم روی چارت میبینیم و تارگت ها. خب بریم روی چارت. من اول این پوزیشن رو ستاپ کنم روی چارت و برای شما توضیح بدم که یعنی چی. ببینید ماتیک رو اینجا ما چارت 1 ساعته است، 25 جولای ساعت 5:30. دقیقا این کندلی که میبینید ما اینو سیگنال کردیم و اومده از اینجا شروع به ریزش کرده، از همین جایی که میبینید. خب این تریزون یک ما 846 تا 859 بوده، یعنی بین اینا رو هم من بخوام در نظر بگیرم اینجا میشه 846 اینه، 859 هم اینه، اینجا هست تقریبا. بین اینا میشه همین 850 تقریبا، 850، حالا 850 15 85 15 ببخشید. خب این میشه اینتریزون یک من. دیگه شما باید بتونی اینجا انعطاف پذیر باشی و یه جورایی تکبودی نباید عمل کنیم. مثلا اگه دیدیم حالا برای 2 سنت نیومد اینجا، از همینجا ریزش شارپی شروع شد، من دیگه توی محدوده ورود میکنم، دقیق منتظر اون عدد 846 نمیمونم. اوکی؟ بستگی به این داره که چارت و کندلی که داره الان بسته میشه به کدوم سمته. پس به این نکته دقت کنید، ولی اینجاها دیگه شما باید یه ذره انعطاف پذیر باشید و یک پله ورود بزنید. سیگنال 2 تا اینتریزون داره، یعنی باید توی 2 پله
بتونید به سیگنال ورود بزنید. پس پله اولمون میشه همین جایی که من مشخص کردم 846 تا 859. من یک پله ورود میزنم. یعنی چی یک پله ورود میزنم؟ یعنی مارجین سیگنال ها همه 5%. اولین نکته اینه که شما باید به مارجین پایبند باشی، یعنی به هیچ عنوان بیشتر از 5% وارد یک معامله نکنی. یعنی اگر که بالانس شما در این available USDT شما منظورمه، اینجا این به این میگم بالانس، اگه مثلا $1000 5% رو وارد این معامله باید بکنی، یعنی $50 رو، که بتونی 20 تا معامله دیگه در هفته باز کنی. این نکته بسیار مهمیه، لطفاً اینو یادداشت کنید یه جا، که به هیچ عنوان مدیریت سرمایه رو زیر پا نذارید، همیشه بهش پایبند باشید. 5%. اوکی. و حالا من 2 تا اینتری زون دارم. خب میام روی اینتری زون یکم 2.5% ورود میزنم، هیچ چاره‌ای هم نیست، 2.5% ورود میزنم. از اون 5% نصفش رو ورود میزنم. چون 2 تا اینتری زون دارم و بذارید برم تو سیگنال، ببخشید، و اینتری زون بعدیم 87 تا 89، یعنی 4 تا بیارم، یعنی اینجاها 87 تا 89 این محدوده هاست و نزدیک استاپ همه، میبینید استاپ هم 90 و این تیزون هم اینجا هاست. من اون 2.5% دیگر رو میذارم برای اینجا، که اگر برخلاف پیشبینی ما رفت، چون ما اینو پیشبینی کردیم دیگه، ولی از همین نقطه شروع به ریزش نکرد و برگشت که یه پول بک به اینجاها بزنه، من یه پله دیگه اینجاها ورود میزنم و میانگین ورود من میشه این وسط. چرا؟ چون من یه بار اینجا ورود زدم، یه بار اینجا ورود زدم. خواهش میکنم دقت کنید، من یه بار اینجا روی این تریزون یک ورود زدم 2.5%، و یه بارم اینجا ورود میزنم اگر بهم فرصت ورود دوباره بده. خب پس میانگین ورود من میشه این وسط. میانگین گرفتن ساده است دیگه، اینو جمع میکنی با این، یعنی نقطه ورود اولمون که میشه 85 سنت رو با مثلا نقطه ورود دوممون که میشه 89 سنت یا 88 سنت رو جمع میکنیم، تقسیم بر 2 میکنیم دیگه، میانگین میفته این وسط. پس وقتی میانگین من میفته این وسط، اگر تونستم 2 تا ورود بزنم، نکتهش اینجاست برای پوزیشن هایی که 2 تا ورود داره، دیگه استاپ من نباید اینجا باشه. یعنی وقتی که چارت از اینجاها پام شده اومده و من اینجا دارم یه نقطه ورود میزنم، خب استاپ منم میزنه اینجا. استاپ من دیگه نباید رو 90 باشه. پس اگر فرصت ورود دوم رو به من داد، استاپم به همین نسبت میره بالا. یعنی نسبت به اینتری زون یک من استاپم چند درصده؟ بذارید نشونتون بدم، اینو من کوچیک کنم که شما اطلاعات روش رو ببینید. ببینید نسبت به اینتری زون یک من استاپ من 5.6% که ضرب در اهرم مثلا سیگنال چنده؟ اهرم 5.6% که مثلا ضرب در اهرم سیگنال 5x میشه یا 10x میگیریم که راحت بتونیم محاسباتش انجام بدیم. ضرب در اهرم 10x میشه. یعنی چی؟ یعنی اگر که من اینجا وقتی روی تریزون یک ورود کردم و استاپم اینجا گرفتم، اگر که استاپ من بخوره 5.6% ضرر میدم، با اهرم 10 میشه 56% ضرر نسبت به اون مارجین 2.5% که روی این معامله باز کردم روی این تریزون یک. ولی وقتی موفق شدم روی این تریزون 2 هم ورود بزنم و میانگین ورود من میفته این وسط، خب دیگه من استاپمو اینجا نمیگیرم، که به همین نسبت میانگین ورود من میشه این وسط. حالا فرض میگیریم 88 میشه. استاپ من دیگه انقدر نزدیک نمیشه، میره بالاتر. یعنی استاپمو برمیدارم، همون 56 میذارم اینجاها. اوکی؟ یا مثلا اینجاها 5. چون من وقتی که دارم میام اینجا رو نقطه ورود 2 ورود بزنم، استاپم خیلی نزدیکه و با یه شده ممکنه استاپم بزنه و کل زحمات من هدر بره و بعد از اونجا بریزه، من فقط این وسط من ضرر دادم. اوکی؟ پس استاپمو یه ذره فاصله میدم. این نحوه ورود پله‌ای به یک معامله بود. یه بار دیگه با هم مرور میکنیم که گیج نشید. ببینید
یه معامله، یه سیگنال 2 تا انتری زون داشت، یکی روی 846 بوده، یکی روی 887 بوده که وسطش رو گرفتیم، انتری زون یکمون شده مثلا 87 یا 86. یه انتری زون دیگه هم داشته توی این محدوده ها، یعنی اینجاها. مارجین من 5% بوده، یعنی 2.5% روی این انتریزون یک ورود میزنم. اگر که پام شد اومد بالا، از این بالا هم دوباره 2.5% دیگه ورود میزنم و 5% مارجینم رو وارد معامله میکنم و 2 تا پله من ورود زدم. پس میانگین قیمت ورود من میشه این وسط ها. به همین ترتیب استاپمو باش فاصله میدم، یعنی وقتی که میام این ورود دومو بزنم دیگه استاپمو اینجا این نزدیک نمیذارم، چون استاپمو میزنه، استاپمو باش میبرم بالاتر. اوکی، این از این خرید پله‌ای به این صورته و من با یه میانگین خوب از این بالا دارم پوزیشن شورت میگیرم و هر چی که میریزه ببینید این سود منه 17%. اگر که فول تارگت بشه به من سود میده که ضرب در 10 میشود 170%، تقریبا 175%. میبینید پس میانگین من اول اینجا بود، اینجا 15% سوده، ولی وقتی میانگین من میره بالاتر سودم هم داره بیشتر میشه دیگه، چون از بالاتر دارم پوزیشن شورت میگیرم. این نحوه ورود پله‌ای به یک معامله بود. لطفا این ویدیو رو چند بار ببینید تا براتون جا بیفته. خب حالا ورود زدم، استاپم هم حرکت دادم، ست شده، یه ذره فاصله شو از این 90 بیشتر کردم چون نقطه ورودم میانگینش بالاتر رفته و منتظرم که تارگت ها بخوره. تارگت یکم مثلا میاد 83 میخوره که البته الان این سیگنال فول تارگت هم شده و بالای 100 فکر میکنم 50-60% به بچه ها سود داده، ولی برای همین دارم این سیگنال رو مثال میزنم. حالا از اینجا تارگت من میخوره، چه اتفاقی میفته؟ تارگت که من 83، یعنی اینجا، که البته بذارید من اینو بذارم رو همین انتریزون 1 چون نرفت انتریزون 2 رو بزنه. من فقط خواستم براتون مثال بزنم. 885، اینم 90 اینجا. خب این پوزیشن اینجوری بوده، یعنی نرفته انتریزون 2 رو بزنه، ما همین روی انتریزون 1 اینجا ورود کردیم و از همینجا شروع به ریزش کرده. اوکی، و رفتن بچه‌ها تو سود یه چیزی اولوش 100 خورده درصد، 138 140% فکر می‌کنم سود کردن. حالا ما میایم و تارگت یکمون که 83 هست رو میبینیم، یعنی اینجا چند درصد سود میشه 2.49% که ضرب در اهرم 10 میشه 24، تقریبا 25% سود. دیگه وقتی من تا اینجا اومدم روی سود، استاپمو نمیذارم همونجا بمونه که اگر بازار برگشت نره استاپ منو بزنه و یه سودم از دست بدم. استاپمو میذارم روی نقطه ورود، یعنی اینجا. اوکی، که نهایتا اگر بازار به سمت نقطه ورود من برگشت بدون ضرر خارج شم و دوباره اگر فرصت ورود داد بتونم دوباره باهاش ورود کنم. پس به این نکته دقت کنید. تارگت 2 چنده؟ تارگت 2 83 82.5 81.5 81. مثلا تارگت 4 منم خورده 81، یعنی اینجاها 81 ریزش کرده و اومده اینجا تارگت 4 منم زده. ببینید چند درصد تو سودم، 46%، 45% میرم تو سود. 4.5 ضرب در لورج 10 45% میرم تو سود و دیگه اینجا استاپمو نمیذارم رو نقطه ورود. میام تارگت یکی که زده بود رو برای خودم سیو سود میکنم، یعنی 83 بود دیگه، یعنی انقدر، یعنی 23% همچنان من ریسک فری که کردم هیچ، سیو سودم کردم، هی استاپمو دارم میارم پایین تر باش. متوجه منظورم میشید؟ استاپمو مرتب باش حرکت میدم. این هر چقدر که داره میریزه، بذارید با رسم شکل راحت تر براتون توضیح بدم. این دوتا خط رو ببینید، میاد تارگت مثلا 4 من که اینجاست رو میزنه، من استاپمو میذارم اینجا. این محدوده رو برای من سیو سود میکنه، یعنی این قسمت رو برای من سیو سود میکنه، این دامنه رو برای من سیو میکنه. به هر دلیلی اگر برگرده به استاپ من میخوره و اینجا معامله رو میبنده. این نکته بسیار مهمیه که بهش میگن تکنیک تریلینگ استاپ.
نکته بعدی که باید بهش رعایت کنید، باید بهش دقت کنید، اینه که وقتی شما داری میبینی یه روند نزولی روی چارت داره اتفاق میفته و همینجوری میریزه و چندین تارگت هم دارید، تارگت آخرمون 743 هست، یعنی اینجاها 743 اینجاها و اینجاها وقتی میبینی مثلا تریلینگ استاپ هم کردی، هی استاپ تو داری باش با ریزش ها میاری پایین که سیو سود کنی، اگر یه جا هم استاپ تو زد و با سود از معامله خارج شدی، شاید بتونی دوباره ورود کنی، چون با قدرت که برنگشته، یه شادو زده اینجا، استاپ تو زده و دوباره داره به ریزش ادامه میده، شما خروج میکنی، منتظر میمونی، به محض اینکه دوباره ریزش شروع شد یه ذره پایینتر ورود میکنی و تا تارگت بعدی باش میری. پس اینجوری میتونی چند بار پوزیشن رو باز کنی و ببندی و توی پوزیشن بمونی، یعنی شما هر چقدر بتونی بیشتر تو پوزیشن بمونی سودت بیشتره. الان ماتیک فول تارگت شده، یعنی تارگت آخر ما که اینجا بود و زده و به بچه‌ها هم گزارشش رو دادیم که آقا ماتیک تارگت 9 و فکر میکنم اینا فول تارگت شده و 124% سود داده، ولی فول تارگت روی 74 یعنی تی پی 11 74 سنت شده و از 74 سنت همینجوری داره میره پایین. خب وقتی داره میره پایین منم آروم آروم استاپمو میذارم رو همون 74 که بوده، استاپمو میذارم اینجا و هر چقدر میره پایینتر من باش میرم تو سود، تهش اینه میاد برمیگرده به 743 و استاپ منو میزنه و من از معامله با یه سود خیلی خوب 140% مثلا خارج میشم. این نکته‌ایه که بسیار بسیار مهمه تو مدیریت پوزیشن ها، بهش میگن تکنیک تریلینگ استاپ و باید حتما بهش پایبند باشید و عمل کنید. نکتهش اینجاست که شما هی که میری پایین تر، هی که تارگتات میخوره، استاپت هم حرکت میدی و میاری پایین با یه فاصله منطقی از مارک پرایس. و نکته بعدی اینه که در واقع وقتی که 2 تا اینتری زون داری، میانگین ورودت رو در نظر میگیری و استاپت رو به نسبت دیگه میانگین ورود میای ست میکنی. اوکی؟ این نکته مدیریت پوزیشن خیلی به دردتون میخوره تو پوزیشن ها و همیشه باید توی پوزیشن های فیوچرز و با استراتژی که ما با چند صد هزار دلار تا الان و چند میلیون دلار والیوم تستش کردیم، همیشه باید به این استراتژی پایبند باشید، چون جواب میده. 5% مارجین تو ورود میکنی، این باعث میشه که شما در ماه بتونی چندین معامله انجام بدی، شاید 50 تا معامله انجام بدی و نهایتا مثلا 10 تا معاملات استاپ میخوره ولی بیشتر معاملاتت با سود بسته میشه و این باعث میشه که ضررهایی که توی استاپات میدی خیلی کوچولو باشه، سودات هم کوچولوه ولی تعداد سودهایی که میکنی بیشتره و این باعث میشه که راز بقای تو و ماندگاری تو در مارکت در واقع بیشتر بشه و هر چقدر ماندگاری در مارکت بیشتر بشه فرصت‌های بهتری در اختیارته که بتونی سرمایه‌تو چند برابر کنی. در قسمت بعدی استراتژی سود مرکب رو بهتون یاد میدم و تو این قسمت یاد گرفتید که با یک سیگنال آشنا بشید، سیگنال رو بخونید، مدیریت پوزیشن کنید، استاپ رو آروم آروم تریل کنید و تا تارگت های آخر توی پوزیشن هر جوری که شده بمونید و حتی چند بار توی یک پوزیشن وقتی که حتی تریل استاپ کردی و با سود پوزیشن رو میبندی، سیو سود کنی و دوباره ورود کنی اگر تو روندی. به این نکته دقت کنید، خیلی مهمه و این یک مثال پوزیشن شورت بود چون بازار الان ریزشیه، ما فعلا تمرکزمون روی پوزیشن های شورته. پوزیشن لانگ هم همینه، برعکسشه دیگه، اسمش روشه، این فروش اون خریده، معامله خریده که هرچی قیمت بره بالاتر شما سود میکنی، مثل اسپاته. امیدوارم که این آموزش به دردتون خورده باشه و ازش نهایت استفاده رو ببرید و اگر سوالی دارید حتما برای من کامنت کنید. من اینجا 2 تا معامله دیگه دارم و یه سیو سود کردم اینا رو و باز میکنم. دقیقاً یونی رو من چندین بار تا الان سیو سود کردم و دوباره باز میکنم و $200 $100 $500 ازش میگیرم میام بیرون، 7% 5% 4% میگیرم و آروم آروم استاپمو حرکت میدم و باش تا جایی که به من راه بده و سود بده ادامه میدم. امیدوارم که پرسود و موفق باشید.
یادتون نره ما رو حمایت کنید. دم همتون گرم. به چرخه ایمان بیار. خدا نگهدار.